پیشا پیشا بیا اینجا پیشا. کجا میری پیشا؟ بیا پیش من. اینجا که کار نیست جودی باید کار. بیا خوراکی بدم. به جودی کیک دادی؟ نه داغ بود آهنگ خنک شده براش میخورم. تا به حال بوی کیک به جودی خورده بود نفهمید. داشت دیوونه میشد. سهم جودی و تاخ. چایی میخوای؟ چایی نداشته؟ من چایی میخوام. آره کدومو بدم؟ لیمو رو بدم؟ به نظر من کلا هیچ نوشیدنی پای چای رو نمیشه. مثلا موقعی که خسته ای. آره من که کلا وقتی که هوا گرمه چای میخورم باور نمیکنی اون لحظه اول گرمم میشه حتی عرق میکنم ولی چای کلا خنکم میکنه. کلا اگه نخورم بیشتر یه گرمای کلافگی دارم میخورم یه لحظه گرمم میشه بعد خنک میشه. خب زمستون که کلا آدمو گرم میکنه خسته باشی تو سر حال میاره. اگه بیخوابی بگیره من اصلا کلا نه بیخوابی بیاد به سرم بزنه چای میخورم ریلکس میشم میخوابم. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.